سلام بچه‌ها، به کانال ما خوش اومدید. امیدوارم که روز خوبی رو سپری کرده باشید. امروز می‌خوایم ویوو استیک پی سی ایسوس که یک کامپیوتر قابل حمل و کار راه اندازه رو برای شما آنباکس و بررسی کنیم. پس با ما همراه باشید. قبل از هر چیز یادتون نره که کانال ما رو حتما سابسکرایب کنید. زنگوله نوتیفیکیشن رو هم فعال کنید تا هر وقت ویدیو جدید گذاشتیم مطلع شید. لایک کنید و کامنت انگلیسی بذارید تا صاحبتون نپره. اینستاگرام ما رو هم اگه دوست داشتید فالو کنید. بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. خب بریم سراغ آنباکس ویوو استیک پی سی ایسوس. اول مشخصاتش رو ببینیم پشتش. همینطوری که می‌بینید 2 گیگ رم داره، سی پی یو اینتل اتم Z8350، 32 گیگ حافظه داخلی، وای فای، بلوتوث 4 و ویندوز 10 هم روش نصبه. ویندوز 10 هم هام ادیشن هستش. خب بریم بسته رو باز کنیم. خب این خود ویوو استیکه، دفترچه‌های محصول، یه شارژر داریم اینجا، کابل شارژ. خب این قسمت یه چیزی هست، اینو برای اتصال به پشت مانیتور یا حالا تلویزیون یا هر چی که بخوایم استفاده کنیم توی اون قرار میگیره. اینم خود ویوو استیک. مشخص اینجا این سوراخایی که اینجا داره برای گردش هوا، چون فن داره. این 2 تا یو اس بی میخوره اینجا، یه یو اس بی 3 هستش، یه دونه یو اس بی 2. اینجا هم ورودی خروجی صداست که هم میکروفون رو ساپورت میکنه هم هدست رو. در این سمت هم برای شارژر، سوکتی که برای شارژر گذاشته. قسمت کلید پاورش اینجا هستش، هم دکمه رو فشار بدید روشن خاموش میشه. تا خاموش که نباید با این خاموش کرد اصولا. این سمت هم که در دستگاه است که از این بعد HDMI ساپورت میکنه. مستقیم شما میتونید کنار تلویزیون یا مانیتورتون بزنید، یا اینکه حالا با تبدیل افزایش تولی که مثلا خودتون میتونید خریداری کنید، کابل بهش اضافه کنید و هر جا که میخواید قرار بدید. دیگه چیز دیگه ای نداره. اینم که کارت گارانتی محصول بود. شارژر حالا سیم خیلی بلندی هم نداره، به نسبت کوتاه برای اینجور چیزی. حالا میریم پشت مانیتور اینو وصل بکنیم و تستش بکنیم. خب با هم بریم سراغ بررسی ویوو استیک ایسوس. ویندوز ما رو اندازه اولیه‌اش انجام دادیم، یه موس و کیبورد فقط بهش وصل کردیم و حالا بریم ببینیم سیستم چطوریه. خب همینطور که توی آنباکس هم گفتم، سی پی یو اینتل اتم X5 Z8350، 1.44 گیگاهرتز، 2 گیگ رم داره، حافظه داخلیش هم 32 گیگابایت. همینطور که می‌بینید حالا توی یه درایو خودش یه درایو براتون گذاشته. خب نمیتونه پارتیشن بندی اولا توش معنی نداره چون حجم این درایو خیلی کمه، ولی خب 2 تا یو اس بی میخوره این دستگاه. حالا یکیشو برای موس و کیبورد اگر استفاده کنید با یه دونش میتونید فلش بهش اضافه کنید یا هارد اکسترنال بهش بزنید، چون یکی از اون درگاه‌ها یو اس بی 3 هست و راحت میتونید هارداتون هم بهش وصل بکنید و با سرعت بالا انتقال اطلاعات داشته باشید. حالا الان من توی حالت باز کردن برنامه‌ها صفحه‌ها اینا که الان میزنم یکم خب سرعت کنده و بالاخره سی پی یو سری اتم اینتل برای تبلت ها و اینا ساخته شده و خیلی سی پی یو در اصل رد پایینی میشه. همینطور رمش هم خیلی پایینه، رم 2 گیگابایت. خب یه مقدار برای ویندوز شاید کم باشه. کارهای عادی رو با این میشه انجام داد، ولی کارهای سنگین واقعا باهاش قابل انجام نیست. حالا من یه دونه ویدیو اینجا پخش میکنم. همینطور که میبینید حالا این ویدیو الان 1080 خب داره خوب اجرا میکنه، ولی وقتی میزنم جلو یه مقداری با مکس توی ویدیو جابجا میشه، خاطر همون رم کم یا سی پی یو ضعیف‌تر یه مقداری تأخیر داره، ولی خب باز ویدیو رو داره به خوبی اجرا میکنه و مشکلی توی اون نداره.
جوری نیست که بگم ویدیو با لگ داره اجرا میشه یا خیلی گیر میکنه. یه مناسب داره پخش میکنه. ویدیو هم خب 1080 و سنگینه بالاخره برای این سی پی یو رم. حالا از براوزر اج استفاده کنیم ببینیم. خب همینطوری که دیدید خب یه مقدار زمان میبره تا باز شه. خب الان من وارد سایت آپارات بشم، یه تست ویدیو از آپارات بگیریم ببینیم آنلاین چطوری میتونه پخش کنه. حالا خب ببینیم با چه کیفیتی الان پخش میشه. الان روی 720 روی 1080 میزنم تا تست بکنیم ببینیم با 1080 هم میتونه به این خوبی پخش بشه یا نه. خب فول اسکرینش میکنم. خوب داره پخش میشه ولی به نظر یه مقدار لگ داره موقع پخش کردن، یه مقدار خیلی کمی. بعضی لحظه ها میتونید یه لگ رو ببینید ولی کلا داره خوب پخش میکنه، مشکل زیادی نداره. به نسبت قدرتی که دستگاه داره خوب پخش میشه. حالا ورد رو باز میکنیم ببینیم چطور باز میشه. همینطور که دیدید خب زیاد زمان برد تا برنامه بالا بیاد. بازم با کندی وارد برنامه میشه. یه مقدار توی تایپ هم تأخیر رو میبینیم. البته این تأخیری که دیدیم شاید به خاطر حالا بلوتوث کیبورد هم باشه. حالا بلوتوثش 4 ممکنه تأخیر، بلوتوث خود دستگاه هم 4 ممکنه تأخیر به خاطر اون باشه. خب همینطوری که دیدید حالا قدرت دستگاه رو با کارهای مختلفی که انجام دادیم دیدید چطوری بود با حالا کندی و اینایی که دیدید. ولی خب در کل اون با حدود قیمتی که داره بازه 3 تومنه میتونم بگم چیز مناسبیه، چون یه مزیتی که داره قابل هم بودنشه. یعنی شما هر جایی که برید فقط یه مانیتور که HDMI داشته باشه شما میتونید رو بهش وصل کنید، یه موس یا کیبورد رو بهش وصل کنید و یه سیستم کامپیوتری حالا قابل قبولی که برای کارهای خیلی معمولی میتونید باش انجام بدید در دسترستونه و هر جا باشید راحت میتونید ازش استفاده کنید. محدودیت مثلا حمل حتی لپتاپ نداره. شاید شما بخواید جایی برید که لپتاپ هم نتونید با خودتون ببرید به علت حالا سنگینی بزرگی، ولی این یه چیزی که حتی تو جیب شما جا میشه، یه چیز خیلی کوچیک جمع و جور کار راه انداز و کارهای روزمره رو واقعا جواب میده. اگر کار سنگین گرافیکی اینا نداشته باشید با همین میتونید کاراتون رو راه بندازید. خب اینم از بررسی این کامپیوتر. تو کامنت ها بهمون بگید که به نظرتون این محصول ارزش خرید داره یا نه. یادتون نره که کانال ما رو حتما سابسکرایب کنید، لایک و کامنت هم فراموش نکنید. اینستاگرام ما رو هم اگه دوست داشتید فالو کنید. تا ویدیو بعدی، فعلا.